va con, dinga contigo va con, così what you can sing va con, dinga contigo va con, così what you can sing va con, dinga contigo va con, così what you can sing va con, dinga contigo va con, così what you can sing va con, dinga contigo va con, così what you can sing va con, dinga contigo va con, così what you can sing va con, dinga contigo va con, così what you can sing va con, dinga contigo va con, così what you can sing va con, dinga contigo va con, così what you can sing va con, dinga contigo va con, così what you can sing va con, dinga contigo va con, così what you can sing va con, dinga contigo va con, così what you can sing va con, dinga contigo va con, così what you can sing va con. سلام، وقت همگی بخیر. گپ بزنید تیتراژ ما چطور هسته؟ دینگا کن دینگو وکن گوزی و چوک سینگو وکن. خیلی تشکر ویژه کنیم از گروه موسیقی دارکو که همچین ترانه معرکه‌ای ساخته. خب سومین قسمت از سری برنامه‌وان دینگوون. بله ما به قسمت سوم هم رسیدیم. خب همین اول برنامه بریم یه سورپرایز خاص بگینیم و بیم، یه میان برنامه معرکه نگاه بکنیم و بیم. بریم و بیم. عمه خوبی؟ باشه؟ یالا سلام علیک جواد خوبی؟ باشه؟ این جای قدیمی گیزیر مناسب بریم، یه مکانی یا بنا چیز جای قدیمیش مناسب نگاه تاریخی بکنیم. چیزی عکسی مناسب بگیریم، فیلمی بگیریم. بس خود اینجا جای قدیمی میبرن، جای ساختمان قدیمی، جای چیز قدیمی. حالا همین هم نشون ماداد خوبه غیره خب امرو موندم گیزیر موندم که ناقل بنای تاریخیش هسته، اگه هسته چطوری چه سبکی و اصلا مردمانش اطلاعشو هسته کیا هن یا نه. حالا بریم تو بگیریم که چند تا هم چطوری. اولین بنای تاریخی هن که پیدا مو کرده. حالا آقای موسوی ما پرسیده و کمک مایی که تا اینجا بیام. و نظرت چیه ابراهیم؟ البته اگه بود بگی بنای تاریخی به نظر من اون خرابه و خیلی بدن، خیلی بدن واقعا به گیزیر خیلی بدن و این همه فعالیت و این همه چی. هرم داخل اینو گفت کنیم. به نظرم به کار خاصی نشه ولی خیلی چیزا واقعا جلو اون لحاظ مثلا به روز رسونی جا تلاش‌های بسیار شده واقعا نسبت به اطرافیان ما واقعا جلو بن. الان فرهنگی واقعا جلو بن، خیلی خوب زحمتشو کشیده از نظر فرهنگی و کار ولی نظر واقعا گیزیر خیلی بالا. شهر بازی که شهر چیزا خیلی واقعا قوی، واقعا قوی اضافه. و این قسمتون هم باید تمرکز بکنن روش و قوی تری بکنن بدون شک. با کشاورزی شناخته بود و کشاورزی و همچین جامانی با هم دیگه برن جلو قشنگ خود بگردش. چه هست یکی؟ مکسم، الگر، ایشون بریم همون رو ببینیم ایشون چطور. زیاد اطلاعاتم نی دربارش خواه، ولی یک نخه کنگ من 2 تا نخه کنگ هم دی همون موقع من نمیفهمی. سوالم پرسی که آقا این چه آقا این تقسیم بندی ها اینا، بعد اومدی که نخ خیلی جاها به مشکل شو خورده
من اخه مثلا یه روستا هست همین سر همین با مشکل بعد من گفتم خب این که مثلا نکن این درست کرده بدون که تقسیم بندی درست عجب مهندسی کار کرد که اصلا به مشکل نخوره ولی هنوز روستا خودم بعض جان نی این هر کدوم گپترن باخشو گپتر بوده یعنی یا باخشو گفتره یا ما جلوتر دوباره تقسیم به دو تا آها او قسمت بیشتر زمینانشه الان او بالاترن این بالاترن این زیرترن آها او بیشتر هوا برد این بیشتر هوا برد این کمتر هوا برد این باید این زمین او قد آب بخن تا او بس سرویس بشه حالا خیلی زیادی که به جای که فشار بده اینجا سرویس بده بله تهیه کننده این کار آقای ابراهیم یاقوتی هست. اما آقای خیلی خوش تیپی که جلو می وستاده ابراهیم یاقوتی و ماست بگم که کار ایشون پیمانکاری و دلیل ای که کارشو بیانم که یه هن که همینطوری رو هوا نظر نشده ندیم متر دستش هسته و جالبی اون متر دینی چه هسته ما من رفت داخل زمینان مثلا ابراهیم متر دستشه بعض وقتا اینطوری متر باز چکشه باز همه نگاه داخل زمین ما به چه متر نکرده وضعیت یه نفر میگه که اگه ما متر دستمان سند دورنده اینجا مالمان حالا این محض شوخی هسته. تشکر کنیم از استودیو کیهان خیلی زحمت شو کشی بچه‌ها. سید عبدالرحمن موسوی زاده یکی از بازیگران گیزیرن کارش خیلی خوبن خیلی قوی خیلی با ادب خیلی با شخصیت آقا دمت گرم و آقای علی رحمانی که یار و یاور و این حرفان دنبال ماهاند و کلی زحمت کشی تمام دیگه تشکر از کسی دیگه مو نیسته همین چند نفرن حالا او فیلم برداری که این همه زحمت کشی 2 تا دوربین دستش هون دنبال ما 2 روز نشت تدوین کره آقای بهرام یاقوتی ازش تشکر نکنیم نه حالا جدا از شوخی بهرام خیلی کمک مایی که خیلی کمک مانه کردن که رفیق ما کمک مانه کردن و بزرگترین کاری که حتما بهش بکنم این دعا هن که برام جان خدا بکن به او جایی برسی که حقتن الهی آمین و خما شخصیتونی مثل بهرام مثل فیصل چاوشی که داخل شهر هستن و این همه زحمت کشن کاری که حتونیم انجام هادم یین اول کار بیایم مثلا پیج استودیو چاوش و استودیو کیهان فالو مو بشه خود آقای چاوشی و آقای یاقوتی فالو بکنیم و اپلیکیشن کنگ تیوی نصب بکنیم بزرگترین کمک همینان وقتی فالوور برد بالا جذب اسپانسر بود و بچه ها دلگرم بن و ارن جلو همچین کاری انجام آدم حالا موقع نظرات خونیم جواب بدم و من عادت من انتقادات نمیسام خیلی وان لطف شو هسته خیلی دوستان لطف شو هسته کلی از ما تعریف کنه و دم تا گرم من الان انتقادات خونم و جواب بدم تایم برنامه تو خیلی زیاد است در قسمت 2 میخوام خیلی قبولم هسته 2 ساعت باور بکو فیصل حامد اینجا خواه کفتر 2 ساعت ما اینجا نشتریم من اسخایی کنم سعی کنم برنامه ریزی بکنم به وقت حتما و اعتراف کنم که از دستم دور رفته من نگاه نم که مصاحبه آخره چون ناشناسم به این دوستانی که تاورده ناشناسم و دلیلی هم نبینم که نگاه بکنم او تکه آخر خب در جواب ایشون ما کلن عادت مکره یا باید یه کارشناس بیاد اینجا حرف بزن یا باید یه مسئول بیاد اینجا حرف بزن و نظراته در مورد جوانان آقا جوانان ما ایطورن جوانان ما اوطورن جوانان ما اوطورن ناگم که یه حرفونشو اشتباهن خیلی از حرفونشو منطقی و درستن خیلی از حرفون بعضی کارشناسان هم اینطورن که انگار اینجا زندگی نکردن یا یه سیاره دیگه آمدن یا یه کشور دیگه آمدن اینجا و به نظر من اصلا منطقی حرف نازنه چرا خود جوان نیاریم اینجا حرف بزن دلیل دعوت کردن من حالا به تو بگم احسان که کارش لوازم آرایشیش هسته بهروز سخت افزار و نرم افزار و موبایل الیاس شهدارین خم لوازم صیادی هم. و ما
4 صنف متفاوتیم که هندیم نظر مدا و یه جوون هم نظر خویدا به نظر من خیلی جذابن که یه جوون بیاد نظر خواده و این جواب شما. حالا نفر بعد نه از قسمت اول که هم گفت ساده سخن بکن، حالا هم او یه نفرن که گفت به چه گی معرکه. نه این قسمت که اگه تش داخلت بکد، البته من گفت تش داخلت نکد ولی چون رفیقون محسترن دیگه پری اسخویی شدید اکنام. حالا نادونم هر کسی یه نظریش هسته ولی خب بریم بعدی. داستان کلاه چه؟ این کلاه داستان خاصی نی آقا، من اون بلند هستم موخو کوتاه ممکنه کلاه هم ناده، همین اصلا داستان خاصی این نیسته. یه نفر به این پیام داده کلاه قشنگی، تا اولین نفر که به من گفته خوشحال کلاه هم قشنگه، مرسی از شما، دست در نکن. اگه چند تا سوال ما در مورد کلاهت خوبن، خوب رو کلن نشه، خوبن تنگ و گشاد نه خوبن و یه حرفان. بعد دیگه خب تو اگه بری فوتبال بازی بکنی تکلت بکنن رو زمین بکی کلاهت از سر تکت یا نه؟ خدای نادونو اگه ایولی بکن اگه رو موتور سرعت بری کلاهت از سر تکت یا نه؟ ای چه سوالاتی کم نپرسیدینی. اگه خب من به خوب بسینم، من هم فوتبال بازی کنم هم سرعت دارم، به نظرت به خوب بسینم. ای سبک آدمون هم به ما پیام شده و خیلی جالب است، خیلی جذاب است. یه نفری نوشته فاز چین. معمولا با برام انیزی یه جا یه چی نگاه نکردینیم و یهو برگرده نگاه میکنیم فاز چین، اگه فاز خود چین همین جواب من همین دیگه، فاز خود چین. در مورد درس خوندن یکم توضیح داد. خیلی مهمه کلماتی که ما به کار ما منظور بچه ها دانشگاه هستن. خب و شمایی که نگاه نکردین، حالا ما که دیپلم ما گفته، کسانی که حالا نگاه کنن دیپلم نشو گفته، شما باید دیپلم بگیریتون امروزان. ساده ترین چیزان باید تو دیپلمت بشه تو بتونی بری جلو. ساده ترین تحصیل تو دیپلمت، تو باید دیپلمت بشه و بحث ما دانشگاه هسته. یک نفر انتخاب رشته کن، این همه زحمت، این همه هزینه، نرفتن جلو. بعد نگاه کنی بخوام مثال زنم، فکر کنم ترم آخر هسته که لیسانس بگیریم، همکلاسیم بغلم نشته و بهمش اگه آقا نیکو یه چیز بگم جانم بفرمایید، اگه من رشته حقوق خشم ناده میگم تو 3 سال خوردی درست خوند الان به این نتیجه رسیدی که رشته حقوق خشد ناده. اگه من نادونم رفیقونم هندن حقوق، من هندم حقوق. همچین مشکلاتی پیش نیاد، خدا بکن به تو پیش نیاد، درست انتخاب رشته بکنی تا 3 سال 4 سال تا همینطوری تو مواظب خودتو باشید. خب این بعدی نصیحت کنیتون به بینندگان عزیزی. چند نفر بمیشه گفت او تکهی که احسان نصیحت کن. خب حالا یه لحظه حالا من اینجا احسان دفاع بکنم. من احسان اون پرسی بدون کار عبود به نظرت کسی کار بزن بدون پول، ببخشید عبود کسی کار بزن اگه ها عبود. و تکه بعد یه نصیحت رو منصب به بینندگان عزیز که برن اینترنتی کار بکنن و ایتا حرفان. آقا از اینجا نشأت گفت و زیاد سخت نگیریتان. 20 دقیقه کتاب خوند احسان دوباره احسان کتاب درسی منظورش هسته. خب تو صبح برای دخرام مدرسن و برام نشن یکی همکلاسیون شده و امتحان مؤسسه همونسا کتاب باز خونن، همچین سبکی هسته. نگاه دوربین بکن، تمام سعی خواهد کنم. آقا نگاه دوربین نکردنمه ارو کم تجربگیمه و سخت نگیریتون، سعی خواهد کنم کلا نگاه به دوربین بکنم چشم. و آخرین نظر این شرکت گفت واقعا خودت گفته یا گوگل سرچت کرد؟ البته من اسمش اونا دل نوشته و واقعا خموم گفته و این حرف توزه. یه دونه دیگه که خموم گفته هم بازم ماورده که بخونم و نظر آدیتان. خب بخونم. فیصل جان شعرمه که تمام بود اره میان برنامه. در انتهای شبم به خیال خود خیال میکنم در خیال خود، من در شبانه شبی خیال میکشم، آنقدر میکشم که روزی خودکشی کنم در خیال خود. در خیالم خیال میکنم دارمت، حکمت خیال چیست؟
در آغوشت که میکشم بیدار میشوم در خیال خود. بریم یه میان برنامه ببینیم و بیایم. جهت پخش آگهی خود در کن تیوی با شماره 0902 162 4020 در ارتباط باشید. اول از همه ببینیم شکرگزاری به چه معنیه. شکرگزاری به معنای سپاس و ثنای جمیله که در مقابل شکایت قرار میگیره و شما موقع شکرگزاری بالاترین ارتعاش و احساس درونی رو دارید. اگه تا حالا شکرگزاری واقعی رو انجام داده باشید متوجه منظورم میشید. ما وقتی شکرگزار داشته هامون هستیم نعمت‌هایی که داریم رو میبینیم و درک میکنیم و همین توجه ما به داشته هامون باعث بیشتر شدن اونها میشه. همونطور که خدا میگه لئن شکرتم لازیدنکم. اگر شکرگزار باشید نعمت‌هاتون رو بیشتر میکنم. یعنی هر طور ما به شکرگزاری نگاه کنیم خودش نعمت خیلی بزرگیه و باعث اومدن نعمت‌های بیشتری توی زندگیمون میشه. ما آدما خیلی وقتا کور میشیم، یعنی اونقدر درگیر خواسته ها و نداشته هامون میشیم که یادمون میره چه زندگی فوق‌العاده‌ای داریم. شما اگه یک سقفی بالای سرتون دارید، اگه هوای تمیزی برای نفس کشیدن دارید و یا مهمتر از همه اگه بدن سالمی دارید، یعنی شما خوشبختید. همیشه دلیلی برای شکرگزار بودن وجود داره. بستگی داره شما با چه دیدی دارید نگاه میکنید. نعمت‌های زندگی شما بی‌نهایته. فقط باید بهش توجه کنید تا ببینیدشون. میتونید همین الان به یکی از نعمت‌های زندگیتون توجه کنید و به خاطرش از ته قلبتون شکرگزار باشید. حالا ببینید که چه حسی دارید. شکرگزاری یه لطف خالصه که رایگان در اختیار ما قرار گرفته. با حس خوب شکرگزار نعمت‌های زندگیتون باشید تا معجزه ها رو توی زندگیتون ببینید. سلام خانم سلیمانی، وقت شما بخیر. حال شما چطوره؟ چه خبره؟ سلامت باشین، خیلی ممنون. همین اول بریم سر اصل مطلب. چشم حد. اولین سوال، خب سخت‌ترین سوال. مدیتیشن چه هن و با ذهن ما چه کاری انجام بده؟ انقدر همه در موردش صحبت نکردنن به چه معنی هم؟ مدیتیشن در واقع حس کردن لحظه حال و اومدن به لحظه حال. حالا روش‌های مختلفیش، انواع مختلفیش، اما اون هدف اصلی در واقع ماندن به لحظه حال و درماندن از اسارت افکار. اگه الان شما دقت بکنید ما توی دنیای زندگی نکردیم که بسیار شلوغه، همه درگیر روزمرگی بودن و از اون سکون و سکوت درونشون فاصله شون گرفته. حالا مدیتیشن شیوه ما به اون سکوت و سکون نزدیکتر بکن، به اون آرامش درون نزدیکتر بکن و یکم از اون شلوغی ها کم بشه، از اون ترس ها، نگرانی ها و استرس ها کم بکن. این هدف کلی مدیتیشن که اتونم بهش اشاره بکنم. یعنی در واقعا همه دنبال همچین چیزین، یک ذره مغزو آروم بگیرد، همه کار مشغله گرفتاری. و بریم سال بعد چطور مدیتیشن بکنیم؟ باز هم سوال خیلی خوبین، چون که روش‌های مختلفیشن، انواع مختلفیش هستن مدیتیشن و یک دنیای خیلی بزرگین به خودش. مثلا مدیتیشن تنفسی، مدیتیشن تمرکزی و همه اینها. اما با توجه به اون هدفی که من گفتم که در واقع آمدن توی لحظه حال و حس کردن لحظه حال هن، این که من به گذشته یا آینده فکر نکنم. در واقع افکار ما یا در گذشته زندن یا در آینده زندن و من باید به اون درجه از
مهارت برسم، یک مهارتن که با کار کردن، تمرین کردن به دست میاد. به اون مهارت برسم که خیلی راحت بتونم بیام توی لحظه حال و اون اکنون رو احساس بکنم. اتون هنگام غذا خوردن باشه، اون غذایی که نخوردم رو حس بکنم، ازش لذت ببرم. امکانش یک پیاده روی ساده باشه اما با حضور و خارج شد از او اسارت افکار. اون موقع که ما شاید معنای واقعی زندگی یا لذت واقعی از زندگی رو ببریم به نظر من. حالا به این شروع به نظر من میتیشن تنفسی اتون خیلی کمک خوبی بشه. اینکه چند لحظه رو به خودمون برای مراقبت از روانمون، روح و روانمون بنویسیم. وقت اتون با روشن کردن چند تا شمع یا عود باشه، اون حس خوب رو به خودمون هدیه بدیم و فقط مشاهده گر بشیم، افکار خود مشاهده بکنیم و بیایم توی لحظه حال، نفس ها، تنفس خودمون رو مشاهده بکنیم، دم و بازدم خودمون رو احساس بکنیم. یک روشی که به نظر من شاید بتون برای هر کسی امکان پذیر باشه و از اون شلوغی، استرس و نگرانی کمتر بکنیم. به به، چقدر دقیق توضیح دادید. این خیلی خوبه. خیلی ممنون از شما که دعوت ما پذیرا بودیتون هوندیتون. می اول ماست بگم الانم گفت. ببخشید. خب یک تکنیک برای مدیتیشن یاد مادیتون. تکنیک زیادن اما یک تجربه خوم که خیلی بهم کمکی کرده، یک مانترا یا ذکری هن که هنگام میتیشن یا نه تنها میتیشن، هر موقع که با خودم تنهام یا احساس کنم از اون سکون و سکوت دور بودم، بخوام یادآور بم و خیلی بهم کمک کنه، یک عبارت خیلی سادن به این جمله که من هستم. یک عبارت خیلی سادن اما معنایی که پشتشن خیلی خیلی متعالی تر از این حرفان. من هستم در واقع حیات ما رو عیارت به لحظه حال، اینکه من از وجود خودم آگاه بشم و در واقع اون سکون رو بهم عدد و بین عیارت توی لحظه. موقعی که خیلی درگیر یک مشکلی بودم، یک ترسی اومد، یک استرسی اومد، بخوام من هستم، فقط این من هستم خیلی خیلی کمکه. یا همونطور که هم گفت به تنفس خواهد، چون تنفس یک کاری که ما مداوم انجام ندادیم و با توجه به تمرکزمون، آوردن تمام حواس و توجهمون روی تمرکز، باز ما کمک کن که بیایم توی لحظه حال. حالا میخوام یک کتابی معاصر معرفی کنم که خیلی خیلی توی بحث میتیشن اومدن توی لحظه حال، شاید کمک بشه برای دوستانی که علاقه‌مندن. اون هم کتاب نیروی حال هست. نوتم حالا تصویرش رو ندیدین یا نه؟ دقیقاً ندیدین. نیروی حال یک کتاب عالی هست که به همگی توصیه کنم. انشالله که این حرفایی که مفید باشه، کتابم هر کسی خوان براش مفید باشه و تأثیرات مثبت میتیشن رو ببینه، چون که میتیشن خیلی از فوایدش اشاره بکنم. یکیش هم سلامت زبانه و روی سلامت جسم چقدر تاثیرشه. به کسانی که مثلا بیماری‌های مختلفشون میتیشن توصیه بود، چرا که کمک کن که روند درمان سریعتر اتفاق بکهد. یکی دیگه از فواید خوبش این که ما رو از اون استرس، شلوغی، نگرانی و ترس دور کند در واقع. و یک چیز جالبی که من خوندم در مورد مدیتیشن و حالا خودم تجربه‌ام که اینه که میتیشن آدم رو به یک انسان مهربانتری تبدیل کنه، آرومتر و مهربانتر. مهمان قبلی ما یوگا کارشونکه بگو کسانی که یوگا کار کنن، یوگا یه سبک زندگین و خیلی کسانی که یوگا کار کنن باعث بود که گیاهخوار بشن و به حیوانات دیگه هیچ ضرری نزنن. من خودم هم گیاهخوارم در واقع. واقعا؟ ایوال چقدر خوب که شما گیاهخوار. ما گوشت خاریم، ما فقط گوشت خاریم. و گیاهخواری یه سال حالا در مورد گیاه جدا ازی سال دومم یه بشه. سال اول پس تکنیکو یادمون تو دا که تمرکز بکنیم و بگیم من هستم، همچین سبکی باشه. بله، عبارت من هستم تکرار بکنیم و چه تأثیری رو ذهن ما هشه. گیاهخواری هم حالت رتبه بندیشه، درسته؟ بله، ما انواع گیاهخواری مونه. بعضیا ویژیتریانن، بعضیا وگانن، بعضیا خام گیاهخوارن.
حالا برای شروع با ویژیتریان شروع که، اما مثلا من فرآورده های لبنی رو نخورم، اوشون که وگانن فرآورده های لبنی رو نخورن، مثل پنیر، تخم مرغ، اینها رو نخورن. و حتی کسانی که خامگیاهخوارن دیگه هیچ گونه غذایی که حرارت خورده باشد و سلول مرده‌ای باشد رو نخورن و فقط میوه‌جات و سبزیجات رو بخورن. قدر باحالن واقعا. شما الان اصلا گوشت ناخریدون دیگه؟ بله؟ شما اصلا گوشت ناخریدون درسته؟ نه، گوشت و مرغ و هیچ حیوانی. چند وقته؟ یه 6 ماهی بود. سخت گذشته خیلی؟ نه اتفاقا میخوام لذت برام. یعنی اصلا سخت نه بوی گوشت که شنفیتون کباب و اینا و چالش های خودش روشه. خب خیلی هم عالین، خیلی معرکن. مرسی از شما که حضور پیدا تو، که حضور شما خیلی با ارزش است در برنامه ما. قربان شما، انشالله که براتون برای همه مخاطبین مفید واقع بوده باشه. بدون شک شکی توش نی و خداحافظی کنیم با شما. حرف آخری اگه تو هسته؟ دعوتتون. برنامه در اختیار شما البته. یه سوال دیگه، حالا بعد از خداحافظی یه سوال بپرسم از شما دوباره. بفرمایید، در خدمتتون هستم. یه کلاسی تو هسته انگار به صورت آنلاینه. بله. در مورد اونو توضیح آدیتون به ما. آگاهی جریان. جانم؟ کلاس آگاهی جریان توی بندر خمیر برگزار نبودن به طور رسمی و ما اونجا بیشتر در مورد قانون جذب، در مورد طرز تفکر مثبت، چجوری به تفکر مثبت برسیم، چجوری به خواسته ها و اهدافمون برسیم و چجوری زندگی هدفمندیمون بشه و کلا در مورد توسعه فردی هن. این دوره اواخرشن حضوری هست و تموم نبودن. انشالله دوره بعدی رو آنلاین برنامه‌ریزی نکردیم که تمام دوستان از سراسر دنیا بتونن بهش دسترسی پیدا بکنن. انشالله موفق و سربلند و خوشحال بشیتون در تمام زمینه‌ون زندگی. خیلی ممنون. خیلی خوشحال و انبار. خدا نگهدار دیگه. خدا نگهدار دیگه. واقعی خدا حافظ. سلامت باشید. خدا حافظ. سلام. خب بریم یه میان برنامه ببینیم و بگردیم و مهمانان بعدی معرکن. بریم ببینیم. با هم میرقصی زیر چتر از خواب، مثل عطر میپرم، نیستی نقطه سر سطر. این بچه ها احتیاج به غذا دارن، هیچ غذایی ندارن بخورن. الان 2 روزه هیچی نخوردن. لطفاً به دادشون برسید، لطفاً به داد من برسید، کمکم کنید که بتونم براشون غذا تهیه کنم. اینکه من استوری بذارم شما بعبع و چخچخ کنید به درد من نمیخوره. من احتیاج به کمک شما دارم. نمیتونم گشنگی این بچه ها رو ببینم. خواهش میکنم کمک کنید تا این بچه ها بتونن یه غذایی داشته باشن. ممنونم از همه دوستایی که تا الان به من کمک کردن. مرسی. خیلی ممنون که تا الان به ما همراهی تو کرده و کلیپ خانم ارشدی بودی، حامی حیوانات که اینقدر زحمت کشید ولی مشکلات مالی خیلی سخت نگذاشتن بهشو. تامین کردن نیازان اولیه، یعنی الان اینجا گیره نیشان در خوراک دادن این حیواناتی که ازشون مواظبت نکردن و
لطفاً همه کمک بکنیم دیگه. نیازشو هست به کمک و لطفاً کمک بکنیم. جدا از این تو دیدک شو ساعت 12 بود 11 از هفتوان بعدم دینگو ساعت 10 بود ساعت 9 یه هم بگم. و الان 2 مهمون خیلی خاص ما هسته، نوید و توفیق که باشو تماس گیریم و عطان. جدا از این برنامه ما نگاه بکنیتون، کنگ تیوی لطفاً دانلود بکنیتون، لطفاً سگام نگاه بکنیتون. الیاس خیلی قوی بوده، کامنت هم واقعا الیاس خوبن، آیا حافظی خوبن، کنگ پلاس و بچه های دیگه که خیلی خوبن. تپش هم که ما هسته و هر بار عوض بود و موفق و مؤید بشیم همه ما، شما ما همه. خب توفیق و نوید فکر کنم آمادن بالا اتان و یه چند دقیقه دیگه بالا اتان و یکم صبر بکنیم. فیصل جان آمادن من حرف بزنم یا یکم صبر بکنم؟ باشه فیصل اگه یک لحظه دونی چند لحظه حالا هی شوخی وان. نوید توفیق ملوان صیادین و ارندریا و عطانو خیلی مردن. سلام بچه ها، چه خبر؟ به اگم فی چنده؟ ادی هر جاره یگینی اولین سوالی که از تپرسن یه فی چندن یعنی یه طوری. خب بچه ها بخون معرفی بکنید تو همین گپشن امرو فی موی چنن چطورن بخون معرفی بکنید تا لطفاً. حالا او چیزی که شناور برده مثل یک کشاورز تد به بازار رسانه مثلا سیادم زحمت کشید حالا هنده به شاور مال خابون دیری یا شاور به اسکره یا به سخت داشته چه بفهم دل تو مثلا یک مویی که قبلا کیلو 20 معمول کیلو 50 تومن چقدر خوشحال بود. نوید کاکا یه خورده ایستادات زیرن، اگه ممکنه یه ذره بلندتر حرف بزن. چه بلندتر ببخشی معذرت خواهی. خب الان حرف بزن. اینطوری خدا الان خب من سوال پرسام از خود بگو از چند سالگی رفتی تون دریا؟ راستش بگم کوچک هستن کلاس 5 اینطوری یعنی شما نسلا در نسل دریا نوردی تو. اول کسا اسکله کردی یعنی هر روز اسکله و خیط بکو مشغله ببو بیاه چه بکو یا اکثره دیگه دقیق اسکله هستن دیگه علاقه ما هستن کم کم دیگه موی کوچک دیگه که الان ما نشو موی گپ بگیریم. واه که کوچوکو دیگه فایده اینی دیگه رفتیم دریا که دیگه موی کم کم گپته رو دیگه که رسیدی تو به موی هم قد خودتو گپته رو بیا بالا و خب توفیق تا چند سالگی رفتی کاکا؟ محمد بگم دقیق یادم نی ولی خواهی 8 سالی دوری بود. اوه کلاس دوم بوده اینقدر بیشتر نبوده رفته؟ نه 8 سالن که نرفتم میتوری یعنی تقریبا 8 سالن بازم ایوالا دمت گرم کاکا. اگه هم بخوام معرفی تو که اسم و فامیل و اینا اسم و فامیل تو گو بخوام معرفی تو که چون یه لحظه صدا تو دیر هم نفهم خودت گفتی چنن دیگه ما دیگه فی چنن اما درگیر فی بودیم دیگه. خب اسم و فامیل نمیدونم یاد دادم. به به من توفیق 22 ساله بندر کنگ. اصل ندادی نیکاکا دمت گرم دیگه خودت فهمی. توفیق ادمین کنگ فیشینگه. کنگ فیشینگ دنبال بکنیم انقدر خیلی قوین پیج توفیق خیلی قوین دمت گرم. فقط دست خود تناکین؟ فقط دست خوبه. ایول خیلی فعالیتت هسته. اگم خیلی اون فکر کنن دریا
که همه شوخی و مسخره و خنده و یه حرفانه. خب واقعا همینطورن؟ اره دره فقط شوخی و خندن، گرفتاری و زجر تو چیزا نینی؟ هر کار گرفتاری خوششه، ولی خب دریا یکی از شغلان سختن که حالا خیلی چون به نظر شونی مثلا خیلی چون مثلا داخلچه مثلا اونایی که به بازنشسته و به چون مثلا کلا اونایی که دریارن با 30 سال مثلا برنده خوشون نرفتن مثلا کسی که مثلا به میوتو بازنشسته سیاد بازنشسته کنن برنده بگیرن مثلا 30 سال دیگه رفتن چه زیر نم ضربه حالا بالا چه با قایق این شهرجی مثلا دریا آهند ها نکرن چون که هران دریا همه مشکل کمر و زانو شد درسته؟ همه یعنی کسی نیست یعنی فر بیا بگو مثلا تو دریا رفته سالمی فلانی کس کنی مثلا که فلانی دریا رفته سالمه یا مثلا آدم مسن ندیده تو دقایق آدم سن بالا نوتون بره اصلا همه جوونن اکثرا همه جوونن دقیقاً حالا در کنار جوون حالا اونایی که دیگه خیلی زرنگ بودن ولی خیلی اونایی که چشو ضعیف بودن مثلا سمت دود رفتن که مثلا اون ضربه و چه تحمل نکنه یا مثلا سمت نشیجات و دقیقاً حرف درسته یا کسونی هم که خیلی نگینیم یه چی به کمرشو بسته یا لکه یا کمربندونه که این کمر دیگه داغونه نرفتن زیر این زج بابا دمتو گرم واقعا حلاله بس تو فکر بکن مثلا یارو آدم داخل جوونی یا کمربند آبنده بیکار دیگه پیری دیگه چه بکن تو فکر بکن واقعا توفیق نظر تو چند کاکا؟ سکوتی نه دیگه خلقشه بکنی خیلی نه ملت فقط اون چیزونی که مثلا در پیج گیرن یا مثلا ما نسیم اعلی اونی که مثلا یا مثلا خیر نکردین یا ماهی نگفتین دلخشی نکردین مثلا اگین فکر کنه مثلا همون دقیقاً نه مثلا تو 2 ساعت یه مسیری فقط مثلا باد حالا 17-18 کیلومتر باد نانیم تو ضربه نخوابینی هاوسور برود نرختن دیگه ماه رمضان دیگه مثلا خیلی بدترین همون زمستونش خیلی سخت تو دست پا دیگه خشک کنه اصلا 3-4 تا کافشه نکنیم لباس راش کنیم دیگه هم مثلا دیگه هم کفاف ناده دیگه هم فقط اونایی که پیجه گیرن اینا مثلا بالن فلانه همیشه گوبولی وسط دریا درست نکردن اونو دور هم بزن بکو بخن عشق حال حالا دیگه آدم جطوری بخواد چه کنی خانه کنی روزی کنی مثلا که فکر اگه بخوای مثلا دوال عادی بری که خیلی سخته بیاد که خیلی زجره داخل دریا و هیچ گپی ندنی اصلا دریا هیچ چینی توری چه فلان دور تا دور سیاه نیست واقعا خیلی سختن دریا هم یه ریسکی ان حالا تا بخواد گفتنی وجود گزینه نکردین هر لحظه ممکنه باد بیاد هر لحظه ممکنه باد صحرایی بیاد چی بیاد یا بادی بیاد ممکنه خیلی چون بوده وسط دریا اشهد خود تو خونده بشه یعنی ما دیگه رفتیم همچین فکری دست داده بشه اصلا دقیقه بوده که مثلا به ما شگفت یعنی ما رفتی بانگ واده فلان ما دیگه یک بار کنه چند باری همین تو باز شما یک بار باز صحرای الان مثلا اینترنت اونده و نفهم باد گیری چه گیری بعضی هواشناسی و نگیرن دقیقه چه نشان صحرای و بادهای تندری بساب دقیقه چه نشون ناده اصلا دقیقه او برنامه اون اینترنتی داره دریا یک بار گنی بادم بارها بودی که اصلا از آن مدال و بونگ واده فلان دقیقه سینه قایق بونگ بلند فلان چه ترس انصافا بعد ما واقعا ترسشه اون لحظه که واقعا ترسشه حالا دیگه بغیر اتفاقاتی که مثلا گلف برو مای زده غراب مونده برو ما بزن اصلا تصادف دریایی بوده چه بوده خیلی اتفاقا خیلی خطرناکن واقعا وسط دریا رفتی یا موتورت بهش مشکل پیشان سنگار دمت نی چه کنی؟ خطم گوشی نداده جی پی اس هم خرابه شوون ماه نی ستاره نی همه چه ابری چه کنی راه قول قدیمیان با نوف بزنی چی بکنی؟
نوف بزنی. نوف چه؟ نوف قدیمی مثلا وقتی به مشکلات اگه با نوف بزنی، نوف یا مثلا لکی پارچه به روز اگه هن تکون آده، چیزی که بغل رد نبودن تکون آده، یه چیزی پارچه اکثر حالا مثلا لباس اکثر رو خواهد بکن ای کسی باشه دیگه یا پتوی باشه یا به تو بگم اگه بشوون که یک تکه آتش با جور بر راه کار ها چیزی باشه اگه رو خواهد کنی سر داره پیچینی آتش زنی. توفیق یه ذره در مورد کنگ فیشینگ توضیح ده. درباره کنگ فیشینگ چه بگم بهت؟ کار درستن توفیق. خب کلیپون سیاده نناستی که سید نکردنن و نرفتنن دریا و مثلا ماهیشو گفته ناخدا نوید ماهی گفته و ناخدا مدل هون در دریا و یا ای سب چیزون دیگه درسته؟ دمت گرم کاکا کلی هم تبلیغات مغازه ایمت کرده اینقدر تأثیری بوده. امرو تبلیغ دوگرو استوری دینگو بهت نهاده تقریبا 200 نفر اون نفر فالوشو کرده. خیلی تأثیر گذارم پیج تو. عزیزی آقا. چند ساله؟ مثلا دیگه نسیم استوری فلان مثلا خوشون رابطی حالا دیگه یکی مثلا فالوور بالا رفته خود ملت مثلا استوری نانسیم حتی نگن دریا نرفته ایتون فلان کویتون فیسبوک کنی. ای والله کاکا ای والله. ما خیلی اون اصلا ننستی. چه؟ اصلا اگر عکس موی ننستی عکس موی خودتو. بچه؟ چه متازنه فلانه ایتوره حسود زیاده. راست گنا حسود مسود زیاده نه چه عکس موی خودتو ننستی. اگم برد و مرد راست کن این چه؟ برد و مرد راست کن که همیشه استفاده کنی این چه توفیق؟ با واژه فارسی خیلی سختن تو خیلی سختن تو زیاده نه؟ خیلی سختن مشکل نظر. نوید تو توضیح تا به این جمله برد و مرد راست یعنی خلاصت اگه ینگ برد و مرد راسته کرده یعنی همه چی بر وقف مرادن و کلی محیطو گفته. برد و مرد راست یعنی کویت. یعنی چه؟ کویت. یعنی دیگه عشق حالن و محیط گفته و کیسا پرو برد و مرد راسته کرده و نرفتی میتا. امرو یک چیزی کارت کرده برد و مرد و راستت کرده دیگه عروس مادت کرده و لحوز بی موی نگفته یک کاری سرق زیر یادار نرفتی روز نه سرق بلند راست سفر محیط گفته روز اگه باد باشه ضربه باشه صحرای باشه دیگه تو حس نکنی حتی کیفته خوشحال آقا شیر پرن اسبک پرن لذت بخش بده خونه انرژی تام بیشتر اصلا خسته نی یک سری نا سری دریا دوباره. دیگه پس این آماده باش. خب حالا یه تو سوال سخت بپرسم. سوال سخت سخته بکن. خیلی سخته. نظر تو در مورد تور محاصره ای چند؟ تور محاصره نظر من اول آدم باید نگاه بکن کشتیونی که نهاندن او غلطه که به پاشو بسته او خونه موی خراب نکردن. او حالا یک چونه هست جلونی هست که اصلا او کفش او قسم حالا پیرون پا یا مثلا پاش رو زمین حالت بشکه 220 لیتری هست حالت بربرنگی خیلی سنگین حالت غلطه کن هست که رو آسفالت هست اکشه یه چیز تو مایه جمع نکردن کلا نه غلطه کن بس شو کرده که تور بلند نبود یعنی بر زمین نه جمع نکردن او غلطکو هم که بر زمین نکشیدن خونه موی خراب نکردن. همین کشتی چینی وان منظورتن نوید یا بله هم کشتیون چینی که مثلا چه نکردن اونا دیگه خونه موی خراب نکردن که شاید به بعد شاید اونا نتونید برای سید بکنید چندین هزار برابر موی دیگه نه موی اونجا آره خیلی خرابتر نکردن دقیقاً. من خیلی باید موافقم هون دارن هم
مایوان ابین نبردن مثلا تو مای انقدری که بگیری این قدری مای خوراک چه یه ذره مای گپتر مای کوچکتر خواهد کرد دیگه وقتی این قدی ابین بره تو گپو دیگه چه بود امرد همینطور نسل مای ابین نرد و نظر خوند گفت به نظرت وقتی که اونا هستن در مورد کشتی چینی تا گفت اول باید اونو ده کنسل باشه اونو ده چه بکنن همه مجوز شاید جلوی بیشین که همه کار نکردن با مجوز وقتی مثلا خیلی شما نگینی که کشتی اون یورو دریابانی هم نمیتونسته جلوی بگیر با مجوز اون نرفته نهوندن خب خیلی جواب اگه یادت باشه مثلا فکر کنم شبکه 3 هسته شو گفت یه جا جناب خانه گفت آقا کشتیبان چینی خب اگه دریا نباشه چه کنیم واقعا من الان هر کسی که توی شهر خمان همه وصلیم به دریا شما باید دریا بریتون تا بتونی تون بری سوپرمارکت بتونی تون بری ایرا بتونی بری اورا خب ولی نه وقتی اینی که مثلا یه سیاد کار نکردن دریاورد بعض شهر هم خوبه وقتی یه قایقی نره قایق که رفتن دریا از کردن کلا یورو پول دست اینا نرفته کباب میخرم پول دست اینا نرفته سندویچ میخرم سوپرمارکتی به تو بگم یورو موتور بخونه سید ماشین بخونه سید کلا شهر هم خوب نبوده وقتی اصلا خود صنعت ماهیگیری یکی از ارزآورترین شغلانه یعنی ارز وارد کشور نکردن شما کنه فرستادینتون اسبک کشوران دیگه نه فرستادینتون دیگه ارز وارد کشور نکردینتون الان بنزینی که نزدین قیمتش چنده بنزین یارانه یا آزاد تا یا نه آزاد مجوز هم نی مجوز الان نه چند ساله نه مجوز این همه سیاد نه مجوزی نه چیزی همه آزاد نزدنن هر که مجوزش هم زمان قیمتش هم رفته و قد بالا که مجوز قیمت و وسیله تو بیشتره ای داد بیداد مجوز تقریبا هم فهمی چنده یا نه نه والا اصلا بازار سیانی طوریت بگم توفیق اینقدر سکوتن فقط یه خنده ای نزدن و سکوت خنده سکوت خم بکا ادمین کانگ فیشینگ نه مثلا همین لیخ محاصره که گن مثلا وزیری توش مثلا 20 بغلن یا 25 بغلن دقیقاً مثلا فقط مایون روی اگر چه میشم گشاده مایونی که مثلا چه اگر با نگاه کنیم مثلا چه لیخ مثلا با نگاه در نظر بگیری چه میش بنده لیخ چه چنعتی مثلا او که چنعت بگیره موی کوچک اصلا نایه یه نفر شگفت یه نفر موی چند حالا مثلا مویی که نومونه ادگف نه مهاجرن اینجاره دقیقاً بعد یه نفر شگفت مثلا اتان راست قش بعد دارد مثلا به طرف نوبوجو اینجا کم پیدا بود بعد مثلا طرف فلور پیدا بود در حال سفرم فهمی تو نرفتن دیگه طرف کیش پیدا بود ارد مسافرن تو ندیگه مثلا اونا اگرن این طوری نه که مثلا موی یه جو استاده باشه مثل مویون شهری و این یه چیزی بعد مثلا یه نفر شگفت بعضی محاصره ها چم تنگ ما هسته درستن بعضی اون چم تنگ استفاده کنن همچین حرفی درسته و بعضی اون هستن مثلا 10 تن اگرن فقط 2 تا نتونن بیارن بالا و 8 تن خرابه بود این طور هم بود یا نه بودن بزن بسیاری به اون نفراتشه به اون چشه به اون سیادشه خیلی مویونه عادی هم مویونه به تو بگم که او لنجان یا مثلا او چه مویی که حد بیش باشه همون لنجی که تور درازه کره وقتی زیاد باشه لنج 5 نفرن 7 نفرن مثال زنم 7 نفر موتون او لنج مثلا یک تور درازی با چه موی زیاد باشه فقط این تور معاصره اینه خیلی توران هسته که همچی کاری انجام ندادنن زیاده گرن و نوتونن که اصلا بیارن بالا خراب نبودن مایی درستم نبیه؟ خیلی لیخو مثلا ابو تو لیخ تا و کن فلان خود بر دریا مشغوله بیا مثلا بیتا اگر اخری بروز حالا آفتاب بزن همون مثلا 100 کیلو که گرفته هم خرابه کنی نه مایی تو نیست غلایه‌ای که بغل توماره بود و چه بود بارها بودی که مثلا خیلی اون خراب شو کرده حالا
نبود به که مثلا همون معاصره خراب کنه. دقیقاً. قبلش همون غلایه که مثلا همین تومار چیکارش نگه بارها بوده. ابود که یخ اینا بود، ابود که مثلا یخ کم شو برده فکر اینا کنن، ابود که مثلا به روز خیری ابود. حالا مثلا خلاصه دیگه یه مشکلی نشه که باید بشی و بگینیم. مثلا همیشه هر روز یه چالش جدیده، نه که بگه که امروز من همین مثلا همین تو که رفته همین تو ده همیشه همین هیچ وقت یک روال هر روز یک طوری نه، هر روز یک بودی نه، هر روز یک چی هسته که مثلا یک چالش جدیدی هسته. ای والله. خب فیصل جان یه میان برنامه بگینیم و بیم. نوید یه لیوان هاوی بخریم ما الان برگردیم 1 دقیقه دیگه. توفیق تو هم هاو بخر، مشکلی نیست. هاو بخرم؟ ها بخر. بعد نخرم. خب الان جهت پخش آگهی خود در کن تیوی با شماره 0902 162 4020 در ارتباط باشید. تبلیغ اپلیکیشن کنگ تیوی مودی و لطفا نصب بکنیتان تا از ما حمایت بکنیتان. کنگ تیوی نصب تو کرده نوید توفیق؟ 100%. نصب کرده. الکی نگه یا خیلی چه بکنیتان که خیلی اون نافهمه. سیادان زیاد بر دیریان زیاد دنیای مجازی خیلی کمن. دقیقاً. بگیتون قشنگ توضیح هادیتون که دکتر تا حالا به 20 نفرم تو فقط مفرستاده در واتساپ اپلیکیشنش فقط هر بیموش نگم مثلا برنامه پخش زنده فکر شنه که یا مثلا داخل لایون. دقیقاً. فکر لایو شنه که خیلی اونم بخوام همچه گفتم همچی فکریشو کردم. خیلی اونم پیام شنه دا پیج کنفیشین گانر اتفاقا به پیام شنه دا کیا نگاه بکنیم کیا لایو پخش بود دیگه می بهش توضیح مدا و انشالله یه ذره گسترده ترش کنیم تبلیغات خو که همه نصب بکنن بیان نگاه بکنن. بریم سر سوالات. حالا یه دقت بکنیتان امرو مثلا صبح خافتیتون تا پیشین به طور مثال یا صبح بیدار بودیتون تصمیم گیریتون بریتون دریا چه کارونیه باید انجام آدیتون تا اون لحظه که سوار قایق بیتون نریتون؟ فقط سریع بگید. اول کاره اصلا ناکنی که دریا رفته موقعیت خب وی کیا بوده خب علیکی خود دل به دریا ضرره نه بزن تا اگه همینطوری بزنی به دریا. البته خیلی باران هم بوده ما ریسک کرده و خیلی باران موی پیدا خوم آباد موی پیدا کرده رفتم سم
ولی خب وقتی موقعیت باشه یکی رفیق سنگار داد کسی همسایه آشنا رفت دیر موی گفت خب هر سوال عشق کنی دیگه نگاه کنی موی خیتی بوده موی لیخی بوده چند تا گفته سقلاب خواه آماده کنی غلایه گفته لی غلایه خواه بری دیگه تو به زمونه بگردم درست نگرد مثل همه چی بنزین ماچله فلان خب تو دیگه اونی که آمون نوید بنزین تاره نه سنکور اونی زی دیگه اول وسایل صحیحی آماده کنی لیخ دقایق آلکو سقلاب همه چی اوکی کنی خب برای بازار ماچله ای بشین چاش کرد حالا تقریبا اگه مثلا صحف شو دنیا طوری که مثال زنم دو دیگه ساعت 4:30 بازار ماچله ای آها 4:30 بازار ماچله ای تا قایق ماچله خوشه تا قایق خری و قایق دوباره بلند کنه بنزین زنی بود 5 ایوه 5 دیگه آماده به دریا 5 یعنی 5 تا 5:30 یعنی با حرکتت کرده باشه ایوه خب این ماچلوان معمولا جان نویتا اول بگو بعد من حرف بزنم نه بگو چیز خاصی دیگه دریا دیگه مسیرت خوبیش یکی این که مثلا خما یکی از بهترین جاونه مثلا اکثر جزیره هم به خما یک نواخته مثلا تا بوموسا مثلا 40 مایلن تا تومار مثلا تا توم بزرگ 30 مایلن 30 و حالا بستگی شهی طرف ابراهیم طرف 30 مایل مثال زمان مثلا توم کوچک مثلا خما اگه نوبوجو همینطور 25 مایلن فرود یا خما فلور تقریبا همینطور 30 مایلن مثلا حالا یکی قشم بخواد مثلا بره فرور بهش چه زیادن توفیق بالن یه لبخند بالی نزدن و گوشه خب این ماچلوان از سینی ما بریم دریا بعد پلاستیکشه دیگه پلاستیکشه حالا یا بومبومن یا کیگن یا کاکائو یا حرفون این پلاستیکونه چه بود؟ سال سخت پلاستیکونه دیگه یک چیز بگیم که همه عریضن دریا چند مدت جمع نکه شهداری شما پلچهونش پلاستیک زباله شده بید البته آدم با خودشه بکن نباید کسی بگید یه تا شده پلاستیک واسه آشغالان جمع بکنید دیگه هستم بعضی سیادان هم جمع کنه ما هم چند مدت جمع نکه ولی در کل فکر کنم همه عریضن دریا دیگه اکثرا که دریا دیگه خب هستن الان هستن که سیادان جمع کنن پهلو موتوره قسمت جا بازش اونجا عریضن ایوه خب این شهرداری وقتی کیسه اکثر دریا عریضن داخل دریا نه شهرداری وقتی کیسه شنابه الان هم اتارت یا نه یا همون فقط یه مدتش نه دیگه نشابه به چه قطعی که چون صیادان آشغال نشونن آبه یا کلا قطعی که خوش آشغال هم فکر کنم نشونن کیسه اش توست کیسه اگه حالا جنابه فکر کنم نوعی خدا غیشی نگه یه دیگه سال سخت بپرسم این دیگه سالان آخر مونن قبل ایه خیلی از جوشو نشنفی مثلا میخوام که داخل بازارم خیلی وقتا نشنفا مگن حق ما شو خرده همچین چیزونی تکرار کنن یا صعب قایقن یا جوشون همچین چیزی شما هم تو شنفته یا نه اگه حق ما شو خرده حالا نام دقیقا کی حقی خرده هم چیزی تو شنفته هست با خیلی اون بوده که بارها بوده دیگه نادرم چطور حساب کنه مثلا بعضی کتون هر کسی طوری حساب کنه بعضی دیگه آدمون بس حساب هم هستی که این نظر حقشو خرده پولشو باشه قیمت موی که تعیین نکن این سوال نمیشه بیمه امرو مثلا این قیمت چند رو بعد این قیمت موی دقیقاً کی به شما تعیین نکرده
سوال سخت است. خب سوال مهند. اوکی. خب جواب من نهان ولی هر مویی که مثلا اگه زیاد هون، مثلا امرو اگه غلای هون 10 تا قای غلای شگفت 400 کیلو 500 کیلو دیگه مطمئن باش که دیگه صبح غلای اگه امرو بودی 20 من صبح 15 10 تا منه دیگه بر غلای هم نرو. خوی که تعیین نکن، شرکت تعیین نکن، کمات تعیین نکن، که تعیین نکن. شرکت ننسیده. هم دفعم چطوره شرکت ننسیده، شرکت فلانه کره، چه شرکتی؟ بازار خرابن. کلا همه از سر خود کردن، کسی جواب درستی بهت نمیده. پاسکاری کنه، یکی اگه شرکت، یکی اگه نفهم بالا. ایداد بیداد. سیادم همیشه بنده خودم مظلومه. خب مویی هم مثل گرجن، تو هونه اینجا خرابه بود. خب مگه چقدر اتونی چند باسکت مویی که نتونی ببری خونه؟ بگید مثلا 1000 تومن. چه کنی؟ چه اتونی بکنی واقعا؟ دیگه مجبوری تو. مجبوری دیگه چه کنی؟ نه اگه سیاد دست جای بند نه. کسی همینی پشت سیاد بگیر. هیچ وقت نصافا اگه نگاه کنی پشت سیاد هیچ وقت کسی نگه. نه قشر مظلومی هیتان. وحیم. حتی همه سیادیم دیگه. چقدر بحث دعوا سر این موتوران 100 و فلان 4 زمانه که مثلا بعضی موتوران 4 زمانه مثلا وقتی ها موتور 4 زمانه حجم زیاده ولی قدرتش همون، ولی خب حجم زیاده تو هیکل گپه فکر کنم موتور گپه فلانه، ولی وقتی نگاه کنی هم به نفع صیاد هم به نفع دولت. چرا؟ چون که مثلا سوخت کمه، یک نظر سوخت کمه، یک نظر دود ناکن، اولی دیگه چه ناکن؟ دقیقاً. خب همین سوخته کمن آشغال کم ریزیم دیگه، ای کم استفاده کنیم حالا هرچی روغن و هرچی شوه. او یکی دود که ناکن خیلی به نفع. صدای کم قدرت زیاده، مثلا اینطوری نسبت به صدای کمتره، نفهم بیت یک نظر خیلی هم به نفع صیاد، یعنی سوخت کمن هم نفهم دود ناکن خیلی چونه خوبه. حالا پشت صیاد جماعت کسی هست؟ پشت صیاد میگه کسی حرف صیاد گوش نکن. پشت صیاد جماعت کسی هست که مثلا تا الان منطقی نگفتینی دیگه، آقا سرعت یکین ولی واسه از نظر بدنی گپه و همچین فوایدی همش هست، هم به محیط زیست هم به ما. الان پشت شما کن حس کنی که همچین حرفی بزن؟ حس که آفر حس که خب الان مثلا بیاین موتور رو مثلا ممنوعه فلان ببره ای دادی تا هم دست به هجی بانه موتور شبو سرمایه رفت شبو اگه یورو طلا خود زن خود فروخته چه یا مثلا کاری کرده فلان بده کار چه وا میگفت رفت یا موتوری چه بعدم دیگه نه خیلی نقشه کنه ای دادی کسی باب باشه یا منبعی باشه یا جایی باشه. موی مورد علاقت چند؟ سال آخر خیلی سوال سختی پرسی. این همه سوال سختی یا تو سخت‌تر؟ الواسیه به خاطر چه قیمتش؟ راست خوب بگو. نه سرخ بکو بخوام همیشه صابون گباب سرخ بکو میخوام با گباب بیشتر موافقم. اگه جدا بخوای کلا هم گباب او حلوی بکو عجب چیزی بود. بس دیگه باشه بشه. خب بچه حرف آخر حرفی تا هسته هر چی بگیتون خوشحال بیم ما. خوشحال بودیم. خیلی همی که گپی موزه یک دور همی خوندیم آقا در برنامه شما. آقا باعث افتخار ما هست واقعا. قرار است دیری قرار بیایم تا آخر چی بود نبود دیگه. خلاصه خیلی خوشحال بود. قصه هوندن هم باحال است. می توفیق زنگ گفت چه خبر کوکاتی ها اتم حلن و نوید اتم ها اتم حل به نوید زنگ گفت کوکو چه خبر چهارشنبه ان شاء الله برنامه اته نوید دیگه اتم ولی ما دریاییم. چی بود دریا توفیق هم اتت اگه توفیق هم دو مال ما دریان دیگه حالا یه هفته خدا رو شکر مهتاب هسته و ما با شما مصاحبه میکنه. کوکو دمتو گرم مزاحم تا نابام سلام برسونیتان خیلی لطف تو که آندیتان زنده باشی. امیدواریم که آقای
چه کن تیوی خیلی گسترده تر بشه تو ملت همه بگیرن و فلان و بیان و همه به سمت دینگو بیان و آقا بگیرن دینگو. دمت گرم، کارت درست آقا. کن تیوی نصب بکنم بیام به سمت دینگو، ما دل مخش بشه، رویه بگیریم با قدرت بریم جلو و انشالله خدا داخل رزق و روزی تو برکت بکرده، سلامتی تا عادت خدا بکنم پشت صیاد جماعت بگیرن، اینقدر ناحقی نکنن در حقشو، انصافا. بگردم بگرم یک کوسه گرم 500 کیلو. کارت درست. نه وقت کمه، بگردم ما از قصه بربره و عدن و جیبوتی اینجا کن تعریف بکنم. بابا یک تا برنامه دیگه دعوت بکنیم کلا قصه تعریف بکنیم، این تو نبود. قصه بربره خیلی چیون آمادم کرده که وقت کمه، انشاءالله در چیون بعدی حضور پیدا بکنیم. من به شما تعریف کنم قصه او را. قصه تنگه چطور؟ نوید؟ خودم یه بار بود دیریات برد مرد ادراس بود. لازم سیادی تسته ولی دریا ناته. آره رفتم یه چند باری رفتم دنبال صابریشان ولی دیگه نرفتم. ارم مگه ولی خب ارم که برم نه حالا ارم خیره. برام یک دسولی به میگه تا بیا فیلمی درست کنیم و فلان همیشه دارم ولی برام دیگه چی بگم، برام همینطورن. الان هم فکر کنم نگاه نکنن. سلام برام همینطورن. سلام به شما همینطورن. به شما همینطوره. به ما ولی طور نه انصافا. اگه برام که بریم کار انجام آماده به شما سر کاری نناده از تو خشی نات دنزه آدمی که نات دریا خیلی مسکی لعوزه بود که برنامه سرگیچن و فلان. اتفاقا چند وقت پیش رفت دریا دنبال امیر و خیلی عالی هسته جواب داد. یه بارم دی استوری اینا دقیقاً. بچه ها دمتو گرم که اون دیتون خیلی با ارزش هسته. خوشحال بشی. سلامت بشی کوکا. خداحافظ. خب نوید و توفیق که خیلی خوب و معرکه هستن، خیلی زیبا حرف شده. یه درخواستی که اومسته از تو یه این که لطفاً کنگ تیوی نصب بکنیتون و از ما حمایت بکنیتون تا بتونیم با قدرت‌تر برنامه بسازیم و دعایی که من همیشه کنم یه این که انشالله سلامتی تو باشه، همیشه حال دل تو خوش باشه و جیب تو پرپول باشه. خدا نگهدار همگی. زندگیمون شده تاریخ تباهی و شکست، همه گم شدیم میونه برهوت تکرار. توی این خونه امیدی واسه آرامش نیست، توی این خونه که جای در باره از دیوار رد کشیدیم بین عشق و نفرت و تنهایی، توی بیهودگی و توهم آینده وسط تورم بیوقفه این همه زخم. تو بگو که قیمت آرزوهامون چنده. اما گاهی نور فانوسی هست توی این نیمه شب بی مهتاب، گاهی امیدی جوونه میزنه مثل نیلوفر تو قلب مردار. به چی شک داری هنوزم
رویات تو رو بهتر از خودت میشناسه، برق شوقی که توی چشماته، به درخشندگی الماسه. تو وجودت کهکشانی داری از ستاره ها و خورشید لبریز، مثل این گلای همیشه بهار، میتونی گل بکنی تو پاییز. تو وجودت کهکشانی داری از ستاره ها و خورشید لبریز، مثل این گلای همیشه بهار، میتونی گل بکنی تو پاییز.